وإنما الهالك أن يحدث أحد بشيء منه لا يحتمله فيقول والله. بله این یحدث خوانده بشد، یحدث به صیغه مجهول. هلاک میشد اون کسی، بیدین میشد، کافر میشد اون کسی که یک حدیث از آل محمد علیه السلام به اون میرسد که عقلش به اون نمیرسد که معنایش چیه. فورا میگه نه این دروغه، این دروغه، تکذیب نکنید که دروغه و من معنایش را نمیفهمم. خب این موقف ما هست نسبت به احادیث که ما نمیفهمیم. اما این حدیث ماهی و حدیث شاخ سور، این که خیلی راه آهت آسانه بینندگان محترم. زمین بر پشت ماهیه، ماهی بر شاخ گاوه، این که خیلی آسانه. من تعجب میکنم که اینجا کسی این مطلب را من در کتب علما ندیدم که بیان کرده باشند. معناش خیلی آسانه بینندگان محترم. کواکب که در آسمان هستند، اغلب اینها